سلام، خوش اومدید به چنل یوتیوب آرتامکس. اومدیم با بررسی اولین خودروی برقی وارداتی کرمان موتور J7 برقی یا E50A که محصولی از جک و نشان سئول هست. J7 برقی با نسخه بنزینی از لحاظ ظاهری تفاوتایی داره، اما از لحاظ ابعاد و اندازه اصلا با اون یکسانه. همونجور که مشاهده میکنید جلو پنجره این ماشین تغییر کرده و پروتکل‌های شارژ در زیر این قسمت قرار گرفته که الان با هم بازش میکنیم و میبینیم. پروتکل شارژ این خودرو GB یا GB-tel هست که استاندارد خود چینه. این قسمت جایگاه شارژ DC یا فست شارژ ها هستش و این قسمت هم جایگاه وال باکس ها برای شارژ خانگی هست یا AC. باتری این ماشین در کف خودرو کار شده با ظرفیت 50 کیلووات. جالبه بدونید پر شدن ظرفیت بین 30 تا 80% این باتری ها با پروتکل DC یا فست شارژ 48 دقیقه و با پروتکل AC یا شارژرهای خونگی بین 8 تا 8.5 ساعت طول میکشه. توی این خودروی پیشرانه الکتریکی رو میبینیم که حدود 190 اسب بخار قدرت و 340 نیوتن بر متر گشت آور رو تولید میکنه. به وسیله سیستم انتقال قدرت تک سرعت توان رو به چرخهای جلو انتقال میده. سیستم بازیافت این خودرو به صورت اتوماتیک و به صورت دستی نیست که تا 40% انرژی رو بازیابی میکنه. قیمت کارخونه این ماشین 1,325,000,000 تومان هست و قیمت بازار آزاد این ماشین تا 1,400,000,000 تومان هم رفته. همونطور که میدونید قیمت خودروهای برقی بیش از این حرف هست، اما این نسخه که میبینید که کرمان موتور هم وارد کرده با این قیمت یک نسخه بیسیک و بدون آپشن، اما ممکنه که کرمان موتور در آینده سقف واردات خودش رو بالا ببره و ماشینای پر آپشن تری هم وارد کنه. حالا میخوایم با هم ببینیم یک ماشین برقی با مبلغ 1,325,000,000 تومان چه آپشنایی میتونه داشته باشه. دو تا کیسه هوا داریم، صندلی ها به صورت دستی تنظیم میشن، اینجا یه مانیتور عمودی شکل رو داریم، پنل تهویه اتومات، اینجا پورتای شارژ رو داریم که به صورت USB هستن، استارتر، کنترل دکمه کنترل پایداری، ترمز پارک برقی، اتو هولد و دوربین دنده عقب رو داریم با خطوط پویا. توی این ماشین از چرم مصنوعی و دوخت کار شده که باعث شده قیافه شکیل‌تری رو به این ماشین بده. سنسور نور و باران رو می‌بینیم توی خودرو، کروز کنترل و فرمونمون هم کمکی برقی هست و توی این ماشین خبری از در صندوق برقی نیست. همونطور که مشاهده میکنید ظرفیت باتری رو الان زده 87% و 399 کیلومتر، اما بنابر گزارش NEDC که گفته شده ظرفیت 100% این باتری 401 کیلومتر میره، یعنی الان 399 کیلومتری که اینجا زده شده به صورت خیلی ایدئال و رعایت شده است. توی این نسخه چرمکاری ردیف عقب رو داریم، 2 تا دریچه برای تهویه هوا و 2 تا خروجی شارژ، اما خبری از زیر آرنجی توی این نسخه نیست. گرافیک چراغ‌های عقب نسبت به نسخه بنزینی تغییر کرده، ولی توی این تیپ از خودرو خبری از در صندوق برقی نیست و در صندوق به صورت دستی، فضای بار کاملا با J7 بنزینی یکسانه و اینجا هم که زاپاس خودرو رو مشاهده میکنید. در کل با توجه به زیرساختایی که الان کشورمون داره برای این خودروها فراهم میکنه، ایستگاه‌های فست شارژی که توی تمام شهرها دارن تأسیس میشن، ماشین فوق‌العاده عالی به صرف است و میتونه به سلامت محیط زیستمون کمک کنه.
خب همونطور که مشاهده میکنید سواری این ماشین نسبت به ماشین‌های بنزینی و البته نسخه بنزینی J7 خیلی نرمتر، بی صداتر و هیچ صدایی توی کابین نیست. شتاب فوق‌العاده عالی، ترمزش فوق‌العاده ترمز قابل قبولیه. با اینکه این ماشین هیچ آپشنی نداره ولی میتونیم بگیم که از لحاظ شتاب و ترمز یه رتبه بالا داره. الان میخوایم بریم 0 تا 100 این ماشین رو تست کنیم، ببینیم که 0 تا 100 این ماشین چند ثانیه است و چقدر تفاوت داره با نسخه بنزینی J7. با ما همراه باشید. میخوایم 0 تا 100 این ماشین برقی خفن رو امتحان کنیم. 1 2 3. واقعا شتابش خیره کننده است، کاملا میچسبی به صندلی. بی نظیره پسر، عالیه این ماشین. یه نکته جالب و خیلی به درد بخور این که اولین ایستگاه فست شارژ ماشینای برقی 1-2 ماه پیش توی اصفهان کوسوفه افتتاح شد و این ماشین رو میتونه توی 48 دقیقه شارژ بکنه و شما میتونید 401 تا 410 کیلومتر با این ماشین مسافت طی کنید. ممنون که تا اینجای ویدیو همراه ما بودید. همونطور که مشاهده کردید تست و بررسی J7 برقی یا E50A رو داشتیم. ان شاءالله که کرمان موتور بتونه سقف واردات خودش رو بالا ببره و ماشینای با کیفیت و پر آپشن تری رو وارد کنه. اگر از این ویدیو خوشتون اومد خوشحال میشم که کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید. ممنونم.